آدم را از روی لباسش پیشواز میگیرند و از جهت عقل و خردش گسیل میکنند. در دوستی صمیمیت لازم است، در وقت حساب دقیقیت. اگرچه سخنی نیک نداشته باشی، پس دلی نیک داشته باش. اگر خواهی زندگیت خوب گذرد، صبر نما. آتش خشم را با آب سکوت خاموش بنما. عالم از علم و دانش سخن میگوید و احمق از چیزهای خورده اش. قدر آب را کسی میداند که چاه کنده است. آدم در زادگاه خود عزیز است.